الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله وعلى آله واصحابه ومن والاه، اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام ای ماه قرآن، سلام ای روزهای پایانی این ماه مبارک، سلام ای شبهای قدر. ما یک ماه را پشت سر گذاشتیم، یعنی چند روز دیگه باقی نیست از این ماه مبارک. تا به حال ممکنه دچار یک نقص و کم و کاستی شده باشیم. در ما به حکم بشر بودن ما کم و کاستی هست. یعنی دیگران که نگاه میکنیم آقا مرتب قرآن دستشون بوده و میخوندن، ما بعد از مدتی نگاه قرآن میکردیم. دیگران به نماز ایستادند، ما هر از وقتی نماز میخواندیم. دیگران مرتب ذکر میکردند، سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر، ما هر از وقتی ذکر میکردیم. این در رابطه با طاعت. حال برعکسش، دیگران دقت میکردند غیبت نکنند، دیگران دقت میکردند که دچار معصیتی نشوند، دیگران دقت میکردند که خلافی در این ماه انجام ندهند ولو که گناه صغیره باشه، چه در زبان، چه در چشم، چه در عمل و حرکت. ولی ما متاسفانه دچار این لغزش شده ایم کم و بیش. خیلی خوب، راه حل چیست؟ رمضان هم رو به اتمامه. خداوند یک راه حل برای امت محمد صلی الله علیه و سلم قرار داده که حتی این گناهان کوچک و صغیره را پاک کند و از بین ببرد و جبران کند. نهایت این ماه هستیم، ماه فضیلت، ماه پربرکت، ماه گذشت، ماه قرآن، ماه قبول دعا، ماه مؤمنین، ماه طاعتکاران، ماه رمضان. آخرش چه کار کنیم که جبران بشه، این خطاهای کوچک کوچک پاک بشه، محو بشه و از بین بره؟ زکات فطر، طعمة للصائم، طعمة للفقیر و طهرة للصائم من اللغو والرفث. انسان زکات فطر که میدهد، طهرة للصائم من اللغو والرفث، و طعمه است برای فقرا و مساکین، پاکی است برای من نوعی. دچار اشتباهات شدیم، گذشت دیگه، حالا جبرانش چطور جبران کنیم؟ زکات فطر. دوستان، زکات فطر واجب است بر زن، بر مرد، بر کودک، بر جوان، بر ناتوان، بر توانا، بر فقیر، بر غنی، به اندازه‌ای که توانمند است، به اندازه‌ای که دارد. یعنی قوت امروز و فرداش داره، اضافه از این قوت زکات فطر میدهد. این غذایی است برای مساکین، طعمة للمساکین و طهرة للصائم من اللغو والرفث. اگر این زکات فطر نبود، ممکن بود که ما دچار یک اشکال می شدیم، ولی خداوند این را قرار داده که گناهان ما پاک بشود، اون لغزش های کوچک صاف بشود، دلیت شود، از بین برود. چه در 10 روز پایان ماه مبارک هستیم، چه از این روزها شما این زکات را بدهید، چه آخر ماه مبارک رمضان. بهترین وقت برای پرداخت زکات فطر
شب آخر ماه مبارک رمضان هست. یعنی اعلام شد که امشب هلال شوال دیده شده، فردا عید فطر هست. فردا عید فطر هست. امشب زکات را توزیع کنید، زکات فطرتون. حالا در چیست زکات فطر؟ این را بگم تا قبل از نماز عید، فردای عید، این زکات باید بیرون برود از نزد شما، زیرا که اگر به تعویق افتاد تا بعد از نماز عید، دیگه انما هی صدقه من الصدقات، یک صدقه عادی است، زکات فطر دیگه نیست. وقت داره. چطور ما رمضان روزه میگیریم؟ وقتش رمضانه، نه شوال، نه شعبان. نمازها به وقت، ظهر، عصر، مغرب، عشا، همینطور صبح. پس وقت آن، حال از 10 روز آخر ماه مبارک رمضان تا قبل از نماز عید، و بهترین وقت آن شب عید هست. چه بدهیم؟ شامل چی می شود؟ در زمان رسول الله صلی الله علیه وسلم 1 صاع بود. 1 صاع یعنی 4 مشت پر. واحد کیل هست، نه واحد وزن. حدود 2 کیلو و 600 گرم، 2 کیلو و 700 گرم، همچین چیزی. معمولا احتیاط میدن مردم 3 کیلوگرم برای احتیاط. و از چه باشد؟ پس وزنش اینه. حالا چه باشد؟ قالب قوتی که ما در طول سال مصرف میکردیم، یا قالب قوتی که در این شهری که ما درش هستیم مردم چه میخورند؟ 90% مردم برنج میخورن. قوت غالب این شهر و شهری که ما درش هستیم برنج هست. پس از برنج ما زکات میدهیم. یا در جای دیگه به جای برنج گندم هست. گندم زکات فطر خود قرار میدهیم. در اون زمان پیامبر فرمود یا جو باشد یا گندم، یا کشک باشد یا مویز، همون کشمش، و چیزی که مردم میخوردند اون زمان. این زمان مردم بیشتر یا برنج میخورند یا گندم میخورند. و از نوعی که مصرف میشود، یعنی خود شما مصرف میکردید، نه این که برنج اعلا میخوردید طول سال، حالا که به خاطر 3 کیلو میخواهید خود را پاک کنید، پالایش کنید، غذا به فقیر بدهید، میروید از برنج کپونی، مثلا برنج خیلی فساد به درد نخور زکات. نه این کار نکنید. همیشه این بدانید که لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. به نیل و رضای الهی نمیرسد مگر آنچه شما انفاق میکنید از همان چیزی که خود دوست داشتید. بهترین برنج را در طول سال خوردید، ولی برای فقرا بدترین برنج را میدهید. این کار نکنید. حتی در زکاتتون، حتی در بقیه زکوات، در بقیه کارهای خیرتون. خدا میفرماد خودتون هم نمیگیرید. اگه به خودتون بدند هم نمیگیرید، الا ان تغمضوا فیه، مگر اینکه چشمتون ببندید. بنابراین از بهترین قوتی که استفاده میکردید، این به اتفاق بهترین روش اینه. پس وقتش از 1 هفته 10 روز قبل از عید، بهترین وقتش شب عید، میشه 2 روز 3 روز قبل از آن هم اخراج کرد، اشکالی نداره. پایان وقتش نماز عید هست. نوع کالا، نوع این غذا، اون چیزی که شما مصرف میکردید در طول سال. حال میمونه سوال، آیا پول هم میشه ما به جای این قوت بدهیم؟ یک مسئله خلافی از اول تا آخر بوده. بهتر آن است که ما قوت بدهیم به جای پول. این اولاست. و برخی از اهل علم اجازه دادند که بله، میشه پول داد به فقیر، خودش بره بخره. به بهانه این که اگر من 3 کیلوگرم برنج بهش دادم از نوعی که خودم مصرف میکردم، شما هم 3 کیلوگرم، و 10 نفر
10 نوع برنج به این فقیر بدهد. حالا میخواد درست کنی چی در میاد؟ درسته؟ برای اینکه این فقیر هم استفاده ببرد، پس اشکالی نداره که ما پول بهش بدهیم. اما در درجه سوم، در درجه چهارم، اول و دوم و سوم قوت باشد. اگر نشد دیگه پول. یک مسئله‌ای که جمع میکند بین این دو، که بعضاً در روستاها، در شهرها، در مناطق این کارا میکنن، چیه؟ حتی در اروپا، در مراکز اسلامی میگن آقا قیمت این 3 کیلوگرم برنج را شما پول بدید به ما برنج میخریم، خودمون توزیع میکنیم بین فقرا. بسیار جالب. یعنی شما پول از جیبتون بیرون رفته، به وکیلیتون دادید، آقا ما 10 سر عیالیم، حالا چقدر میشه؟ شما میخواهید که هر کیلو مثلا برنج $2، 10 تا 3 کیلو ما داریم، 6 دلار، 7 دلار یا حد اکثر $10. ما 10 نفریم، 10 دلار، $100. $100 ما میگذاریم اینجا، شما 30 کیلو برنج میخرید با این $100. حالا اگرچه هم خیلی زیاد گفتم $100، خیلی کمتره، ولی حد اکثر. و بین فقرا توزیع میکنید. هم پول دادید شما و پول شما تبدیل شده به چی؟ به قوت. حالا جالب اینجاست که این جمعیت‌های خیریه یا انجمن‌های خیریه که شما بهشون اعتماد دارید، زمانی که پول نزدشون باشه، پول من و شما و دیگران، مشخصه که آقا این پول زکات فطره، یک جا جمع میشه، میرن 10 تا 20 تا کیسه برنج یک نوع میخرند. حالا نوع اعلاش مثلا یک نوع هست، از این حالا مارک های مختلف و برند های مختلف هست. بالاخره شاهد اینجاست که یک نوع هست، مخلوط نیست، جنس اعلا و جنس وسط که هنگام پختن خوب از آب در نیاد. پس این زکات فطر را شما جدی بگیرید و وقتش اینه و کالایی که اخراج میشه اینه. اگر هم با پول باشه این چنین بهتر از جمع بشه بین پول و قوت که عرض کردم. و وقت آن هم تا قبل از خروج مردم و امام جماعت برای نماز عید هست. حال بهتر هست که به خانواده هم خبر بدهید که ما زکات فطر را میدهیم. بچه ها بیایید ما زکات فطر را میدهیم که اینها ببینند، یک عادت شود، یک ملکه شود در دل اینها که شما در آینده وقتی که خودتون سرپرست خانواده شدید زکات فطر را باید این چنین که ما میدهیم بدهید. یعنی یادشون باشه که پدر و مادر به جای ما اعضای خانواده هم زکات فطر را میدادن. بله، حتی نوزادی که در شب عید تولد شود باید زکات فطرش را شما بدهید. مونده جنینی که در رحم مادرش هست، آیا زکات فطر بر این جنین واجب هست یا واجب نیست؟ قول صحیح اینه که واجب نیست، برای که تولد نشده. حالا اگر شما میخواهید به جاش بدهید اشکالی نداره و جایز هست که شما به جای این جنین زکات فطر بدهید. پس چون که ما در پایان این ماه مبارک هستیم و امروزها هم همه میپرسند در رابطه با زکات فطر و ارزش زکات فطر هم که ما عرض کردیم چه ارزش والایی دارد، چه ارزش والایی دارد که هم گناه ما را پاک می کند با اخراج این زکات و هم غذایی می شود برای محتاجین، کسانی که واقعا ندارند، طول سال ممکنه 3 بار 4 بار تا حالا برنج خوردند چون که ندارند بخرند. شما قیاس نگیرید روی خودتون و در جایی که قرار گرفتید هر روز برنج میپزید و میخورید و حتی بیرون هم میریزید. در اماکنی افرادی هستند که ممکنه سالی 2 بار 3 بار برنج میخورند یا گوشت میخورند یا غذاهای اینچنینی میخورند، بقیه روزها غذاشون عادیه چون که ندارن بخرن. لذا
حدیث میفرماید که غذا برای مساکین هست. اول غذا برای مساکین شما دارید میدید. مردم خوشحالن، بذار فقیرم خوشحال باشه، روز عیده. توجه کردید؟ این زکات فطر. به اضافه این زکات های عادی است که در طول سال داده میشه. زکات سالانه جدا از زکات فطر. زکات فطر 3 کیلوگرم برنج یا قوت غالب هست یا نان هست. مثلا بینندگانمون در تاجیکستان و ازبکستان و افغانستان ممکنه بگن آقا ما برنج خیلی کم میخوریم، گندم میخوریم. خیلی خوب، گندم زکات فطر بدید، اشکالی نداره، گندم پاک و تمیز. ولی یک سوال پیش میاد، آقا میشه به جاش گوشت و مرغ و نه. ببینید مسئله تعبدی است. دستور پیامبر جنبه عبادت و ما بندگان باعث به توجه به دستورات رسول الله صلی الله علیه و سلم و دستورات خالقمون داشته باشیم. میفرماید که زکات فطر این است: 1 2 3 4 5 جو، گندم، کشک، مویز و این چیزایی که ذخیره می شده و قوت غالب مردم بوده. حالا قوت غالب ما امروزه برنج است، پس دیگه گوشت و نمیدونم فلان در حدیث نیومده. توجه فرمودید؟ اون چیزی که اومده از این غذا هاست. و زکات عادی هم عرض کردیم با این زکات ربطی ندارد. زکات عادی سالی یک باره و 2.5% در اموال ما. این زکات سالی 3 کیلوگرمه. اون زکات عادی بر کسی که پول نداره واجب نیست. این بر بی پول و پولدار واجب است. کسی قوت شبش داره، قوت 24 ساعت آینده داره، این زکات فطر را باید پرداخت کنه. اون یکی برای کسی که 1 سال از تجارتش گذشت، مغازه، فروشگاه، کارخونه، هر چی داره حساب میکنه، کالایی که باقی مونده در انبار و استوک به اضافه فایده‌ای که در طول سال عایدش شده و به دست آورده 2.5% زکات میده، یا تقسیم بر 40 میکنه، یا تعبیر شرعی ربع العشرشو زکات میده. پس اون فرق برای پولدار، برای مالک. این یکی برای پولدار و بی پول و بالغ و غیر بالغ و کودک و زن و مرد و خیلی فرق میکنه بین زکات فطر تا زکات عادی. یعنی نمیشه که شما بگویید ما این زکات رو هم شامل اون زکات سالانه میکنیم. این زکات خصوصی است، باید با نیت زکات فطر باشد. انشاءالله که همه توجه کردید و زکات فطر خود را پرداخت کرده یا پرداخت خواهید کرد. از اینکه توجه کردید به این برنامه تشکر میکنم. خدا را میخواهم که طاعت و عبادت ما و شما را مورد قبول درگاه خود قبول فرماید. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. صلی الله وسلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.